من هیچ وقت تسلیم نشدم. خسته چرا، اما تسلیم نه. یه شبایی تا صبح اشک ریختم، از درد چشمامو نبستم. هی خاطراتو مرور کردم، اما صبحش با لبخند بلند شدم و انگار نه انگار که اون آدم دیشبی خودم بودم. کم آوردم ولی جا نزدم. با همه دردام ادامه دادم. حتی وقتایی که میدونستم ممکنه تهش هیچی نباشه ادامه دادم تا سرم پیش خودم بالا باشه. ادامه دادم تا اگه نشد به خودم بگم فدای سرت، مهم اینه که تو تلاش تو کردی. به خاطر همینم هیچ وقت نه پشیمونم، نه افسوس میخورم و نه منتظر کسی هستم که بیاد و نجاتم بده. ناجی من همیشه خودم بودم و خودم هستم.